جمعتون بخیر دوستان خوب تلویزیونی سفینه. باز هم با یک برنامه جدیدی خاطره ها روی اکران هایتان پدید آمدیم و امروز ما باز هم از روی انعنه برنامه‌مون رو ادامه میدیم. همون ترانه های رو میخوانیم که در ذهن شما یک زمان ثبت شده بود، در خاطره‌تان هست. و ما امروز در برنامه‌مون بگوییم که از دور مهمون داریم. از کشور همسایه، از ازبکستان یک نفر هنرمند است که ترانه های تاجیکی میخوانند. خودشان هم هنرمندی تاجیک هستند و پیوسته به رویدادهای فرهنگی، رویدادهای موسیقی که در کشور ما به وقوع میپیوندند آگاهی دارند از ترانه های هنرمندان تاجیک. این هنرمند سلیم شاه رحمت الله هستند و شما را به تاجیکستان، به شهر دوشنبه، با تلویزیون سفینه و بالاخره با برنامه خاطره ها خوش آمدید میگویم. تشکر. بیاید سر اول درباره خودتان حرف بزنیم. در ازبکستان گفتیم که هنرمند هستید. پای چی کار بند هستید؟ سمت فعالیتتون رو بگویید برای ما. سلام و درود به تماشابینان عزیز. ما سلام و درود و پیام آوردیم از تاجیک زبانان ازبکستان به مردم تاجیکستان. راه گشوده شد، دوستی دو دولت زیاد شد، مستحکمتر شد، باز قلب‌ها پیوست شد، قلب‌ها پیوست شد. از این خیلی شاد هستم. سال 2008 بود در تاجیکستان آمدم. البته در تاجیکستان تحصیل کردم در کنسرواتوری ملی تاجیکستان به نام طلبخواجه ستارов. شاگردی استاد مستانه ارگشو هستم و بودم. 5 سال در دست استاد تحصیل کردم و آن نازک‌های صنعتی شش مقام آن را آموختم. در برابر این با دیگر ژانرها، ژانر استرادا، ژانر وکا، با دیگر ژانرها آشنایی پیدا کردم. آوازخوانی میکنید؟ بله، هم آوازخوانی هم نوازندگی، هر دوش. در ازبکستان در کدام یک انسمبل کار میکنید و یا به طور انفرادی فعالیتتان رو پیش بله، من در ازبکستان در مکتبی موسیقی کار میکردم. فورتپیانو درس میدادم. اصلا سپیسی من خودش فورتپیانو است. 7 سال در اونجا خوانده بودم و شاگردان من در اونجا هستم. بعداً به دوشنبه اومدید و در کنسرواتوار؟ بله. بعد که اومدم مکتب رو ختم کردم فهمیدم که در اینجا هم کنسرواتوری است، در ما هم کنسرواتوری است. بله. خب اومدم اینجا فعالیت کردم، خواندم، تحصیلی همون استادانی بزرگ رو گرفتم. و بعد تحصیل برگشته رفتید به ازبکستان، در اونجا فعالیت کردید؟ نه، راستی در اونجا فعالیت نکردم من. چون که من سرکار بودم. من اونجا در اونجا استودیو دارم. حافظو میبیان، آواز مینویسم، هم آهنگ ثبت میکنم، به زبان وی آرنژировка میکنم. بندوبست، تنظیم موسیقی. بله. با هنرمندان تاجیک همیشه در رابطه بودید؟ بله، بودم و هستم. همکاری میکنید؟ بله. عین حال با استاد افضل شاه شادیف همکاری میکنیم. در اونجا کنسرت ها میریم. قبل از ثبت برنامه من با شما گفتم که فرمت برنامه همان را پیشنهاد کردم. گفتم صحبت همین خیلی میشود، همین گونه ترانه ها، و شما گفتید که من میدونم. گفتید ما تماشا میکنیم. اونجا تماشا میکنند برنامه؟ بله. اون جای ما همه تاجیک زبان ها هستن. همین تلویزیون سفینه رو میبینن منتظم. تشکر. راستی شخصا من خودم مخلصی هواداری اشدی تلویزیونی سفینه هستم. تشکر. کانالی سفینه هستم. در عین حال محیط تاجیکی است، در فضای تاجیکی است در عائله ما. این طور که باشد بیاید برای اون تاجیک زبانان، برای برادران کشور ازبکستان و هم برای برادران شما که در تاجیکستان به سر میبرند یک ترانه پیشنهاد کنید. یک ترانه که هم در خاطره اونها باشد و هم در خاطره ما یک ترانه زیبا باشد. بله. ترانه‌ای که از اجرا میکنم این اصلا آهنگ ایتالیانی است. خوب. و این رو استاد احمد ظاهر به زبان تاجیکی تکمیل دادن و تنظیم در آوردن. ما باید همین رو برای مخلصان، برای هواداران اجرا کردیم. بله، این ترانه رو اصلا با زبان احمد ظاهر مردم میدونن. بله. و یک چند نفر از هنرمندان تاجیک نیز بازخوانی کردن این ترانه. بیاد میخوانیم.
یادی روزگار شیری خاطرات عشقی داری یاد باسه های گرمم آن لبان نمکی یاد روزگار شیری خاطرات عشقی داری یاد باسه های گرمم آن لبان نمکی سرم در آغوش گرمم لبم در لبان نرمم در سکوت نیمه شبها با امید و آرزو گفتی که بهار آید گل و سنبل ببار آید بار دیگر زمین پود عشق دیرینی خود را یادی روزگار شیری خاطرات عشقی داری یاد باسه های گرمم آن لبان نمکین یاد روزگار شیری خاطرات عشقی داری یاد باسه های گرمم آن لبان نمکین سرم در آغوش گرمم لبم در لبان نرمم در سکوت نیمه شبها با امید و آرزو گفتی که بهار آید گل و سنبل ببار آید بار دیگر زمین پوست عشق دیرینی خود را یادی روزگار شیری خاطرات عشقی داری یاد باسه های گرمم آن لبان نمکین یادی روزگار شیری خاطرات عشقی داری یاد باسه های گرمم آن لبان نمکین یاد باسه های گرمم آن لبان نمکی یاد باسه های گرمم آن لبان نمکی تماشاچیان عزیز، منظور شماست برنامه خاطره ها و ما امروز از همسایه کشور ازبکستان مهمان داریم. سلیم شاهی رحمت الله، یک نفر هنرمند و بنابراین از همینجا از قلب تاجیکستان از شهر دوشنبه به همه شما تاجیک زبانان ازبکستان درود و سلامی صمیمانه میفرستیم و اینک یک ترانه زیبایی بود از یاد روزگار شیرین منظور شما. و چون گفتید که در کنسرواتوری تحصیل کردیم و طبیعی است که درباره استادان صنعت تاجیک میدونید. برای شما آفریده های کیها نزدیکتر است و در اونجا کیها رو بیشتر گوش میکنید؟ خود شما و اون نفرانی که تاجیک زبان هستند و ترانه های تاجیکی رو گوش میکنند؟ در طرف ما در ازبکستان بسیارتر استاد مستانه ارگش و دیگر حافظا، انا افضل شادیف، استاد
خاصیت ارتقا استاد جورابک مرادوف و دیگر حافظایی که هستن گوش میکنن. البته بسیار استادای برجسته ترینی ریسپوبلیک هستن. البته آنها گوش میکنن. همه تاجیک زبان ها هستند در آنجا. صنعت تاجیک را بسیار میپذیرن. در قطار این هنرمندان طبیعی است که خود شما نیز درباره مثلا استادانی گذشته شایسته مهاجان و برهنوی سوق و مثلا درباره احمد باباقولov، شاه نظر صاحبوف، بله، فضلالدین شهابوف، بله معلومات دارید؟ بله البته ما در درس باید استادان را از یادداشت‌های از روزگارهای اون استاد مثلا ما خبردار بودیم و میدونستیم و ترانه‌هایشان را تمرین می‌کردیم. بله استاد برنامه ساقوه یکی از شاهی شش مقام گویم خطا نمی‌کنیم. اپی برنامه ساقوه را بله بانویی که صدایشان اوج صدایشان را تا 1 دقیقه می‌کشانیدن. البته بسیار. همگی بعد از اونی که تحصیل کردید و رفتید بعدی سالهای 2008 نو آمدید به شهر دوشنبه یا می‌آیید پیوسته؟ من سال 2008 داخل شدم. سال 2014 از تاجیکستان به وطن رفتم. باری اول است که می‌آیید بعد سال 2014؟ نه وقتی که سرحد را خاک شده شد من اومدم. رفته می‌آیید؟ بله همکاری می‌کنید؟ بله البته. هنرمندان دعوت می‌کنند؟ بله من راستی در تاجیکستان آمدم. مهری همین تاجیکا، مهری تاجیکستان مرا در اینجا کشید. من در تاجیکستان بسیار گشتم. یا که تاجیکستان یک شهری من است. وطن شماست. بله باور کنید. دوستای من در اینجا بسیار هستند. همشریکای من، همکورس‌های من و سالهای 2013 2014 بود من با اکای بختیاری بیانی ما همکاری میکردیم. اکا و دادر شدیم. اکای بختیار جان با ما هم حقی استادی دارن، هم حقی اکاگی برادری دارن. مهری چنین برادران ما رو در اینجا وادار ساخت که ما اومدیم در اینجا. بیاید یک ترانه دیگر پیشنهاد کنیم. یک شعر از خودی از ازبکستان. یکی از شاعری بسیار زبردست، شاعری بسیار چیره‌دست، استاد ارکینی مقیم تخلصی شاهد دارن. خب یک سرود ایجاد کردم البته از ایجادیات خودم. برای آهنگ خودت است؟ آهنگ خودم است بله. برای مخلصان پیشکش میکنم. مرحمت. سرمستیم این آبم دیوانه گریزیم شب سلطان خراباتم زین خانه گریزیم شب سرمستیم این آبم دیوانه گریزیم شب سلطان خراباتم زین خانه گریزیم شب پیمان شکستین دل خمخانه شکستین دل پیمان شکستین دل خمخانه شکستین دل چون دانه شکستین دل یک دانه گریزیم شب چون دانه شکستین دل یک دانه گریزیم شب کاشانه بسوزم من ویرانه بسوزم من هر خانه بسوزم من پروانه گریزیم شب ای بلبل بنشسته دل خسته و پا بسته ای بلبل بنشسته دل خسته و پا بسته
باشه پری بشکستم از لا نگریزیم شب باشه پری بشکستم از لا نگریزیم شب شبلی دل ما بسته جان واصل پیوسته با گل زده مسته مستانه گریزیم شب شبلی دل ما بسته جان واصل پیوسته با گل زده مسته مستانه گریزیم شب و فرزانه دل بسته ویرانه دل بسته ویرانه دل بسته ویرانه شاهد که شد افسانه ز افسانه گریزیم شب شاهد که شد افسانه ز افسانه گریزیم شب سرمستی می نابم دیوانه گریزیم شب سلطان خراباتم زین خانه گریزیم شب سرمستی می نابم دیوانه گریزیم شب سلطان خراباتم زین خانه گریزیم شب тамошобинони азиз, шумо барномаи хотираҳоро дида истодаед аз телевизиони Сафина ва мо имрӯз аз ҷумҳурии Узбекистон меҳмон дорем. Салимшоҳи Раҳматулло аст, ҳунарманд, як ҳунарманде ки гуфтанд ки дар консерваторияи миллии Тоҷикистон таҳсил кардан ва дар бораи устодони санъати тоҷик гуфтанд аз хотираҳояшон, аз оне ки Тоҷикистонро низ ватани худ медонанд, аз оне ки бо ҳунармандони тоҷик ҳамкорӣ доранд ва пайваста ба ватани мо меоянду мераванд. ва ҳамин таронае ки пешниҳод шуд гуфтед ки аз офаридаҳои худатон аст, оҳанги худатон аст. Вале шабеҳи таронаҳои яке аз ҳунарманди зиндаёди тоҷик, яке аз ситораҳои дурахшони эстрадаи тоҷик аст. Ман исмашро феълан намегӯям ва худатон эҳсос кардед ки шабеҳи таронаҳои кист? Эҳсос накардед ки ин таронае ки шумо офаридед монанди таронаҳои кист? من احساس کردم که مثل آفریده های کرامت‌الله قربان است. سلامت باشید. ممکن گوش میکنید کرامت‌الله؟ بله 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 منتظم. من از آوان کودکی با سرودهای استاد کرامت‌الله به وای رسیدم کلان شدم. یا شاید از اون سبب مانند است که شما گفتید که بند و بست میکنید ترانه ها را. بله بله. بر قول ارانژировка میکنید و کرامت‌الله قربان نیز میگویند که بند و بست خیلی خوب میکردن ترانه را. همین مهارت رو عالی کردن میتوانستند. شاید از همین جهت است که ترانه‌تان مانند. و یا بین سخن‌ها مثلا همون کشش صداها و یا همون نوله خیلی مانند. البته ما حافظا مثلا مطربا سرچشمه میگیریم از یک چیز. اگر سرچشمه نباشد وای سرود پیدا نمیشود. الهام همین ترانه از گوش کردن ترانه‌های بله بله. من بسیار گوش کردگی هستم. شاید از آهنگ‌های استاد و کدام آهنگ‌هاشون باید مانندی داشته باشد. من بسیار پیروی میکنم. از آوانی کودکی بله. استادی زنده‌یاد بسیار صنعتکاری اصیل بودند. خداوند رحمت کند. من راستی صنفی 7-8 میخوندم. کاسیته پیشتر کاسیت‌های اودیو کاسیته داشتیم. در ازبکستان. بله. راستی وقتی که خوب کردم با سرودی استاد کرامت‌الله خان میرم. وقتی که از جایم خستم با سرودهای استاد کرامت میرم. بله. اون وقتا من گمان میکنم که تلویزیون در جمهوری ازبکستان تلویزیون تاجیکستان پخش نمیشد. اون وقتا نبود نه. بله اون وقت تنها طریق کاست ها بود. کاست اودیو کاست بود. استاد رو گوش میکردم و پیروی میکردم. در ازبکستان بسیار هواداران استاد بسیار احتراف میکنن، احترام میکنن و سالهای پیش در ازبکستان به توی معرکه ها و کنسرت ها استاد بسیار میرفتن. خود شما استاد رو یگان مرتبه دیدید این هنرمند رو؟
استاد رو راستی ندیدم. ندیدی؟ راستی یک موضوع هست که پدرم میگویند که تو وقتی که 3 ساله داشتی استاد کرامت در دهه ما به توی میروند. پدر میگویند که من در همونجا توی سرکیت برداشته بودم. وقتی کرامت نزدیک استاد کرامت الله برده بودم توی آغوش کردن و یک تا از پیشونیت بوسه کردن. و باز کی ها رو گوش میکردید اون زمانی کودکی؟ کودکی بسیارتر من استاد احمد ظاهر رو گوش میکردم. تاجدین محیدین چی؟ بله استادان رو گوش میکردیم. من پدر از بس که پدر حافظ هستن. هنرمند هستن؟ بله هنرمند هستن. کاسیت های اودیو در خانه بسیار بود. تمام حافظان تاجیکستان و ازبکستان و ایران و افغان و تمام کاسیت ها در خانه ما وجود داشت. محیط موسیقی فضای موسیقی در خاندان ما بود. وقتی که من همین 5 ساله 6 ساله بودم پدرم یک خانه ایجادیاتی هم تمام اینسترومنت های اسباب های موسیقی در اونجا بود. پدرم در اونجا میگفتن که بچه‌م در اینجا میدروی تو فقط کار میکنی محنت میکنی سر کار میکنی با نمیموندند که من با کوچه برایم بچه‌ها مثلا بازی کنم. بچه‌ها مثلا بازی توپ میکردن یا دیگر بازی‌ها میکردن شوق آور بود برای من. لیکن من از همون چیزها دور شدم. راستی در فضای صنعت داده شدم. به همون چیز عادت کردم. عجیبش این است که اکثر هنرمندان نمیخواهند که فرزندانشان هنرمند باشند چون خودشان که در همین جاده زحمت میکشند نمیخواهند که اون عذاب‌ها رو اون زحمت‌ها رو فرزندانشان بکشند. اما عجیب است که پدر شما میخواستند که شما به این راه بروید. استادی اولینی من پدر هستم. ما رو خواستند که در این عالم صنعت وادار سازم. باز هم تمام شرایط‌ها رو برای من پیدا میکردن. چیزی که در من دیدند و گفتند که بچه‌م باید تو محنت کنی کار کنی. برای یک هنرمند کسبی شدن کنسرواتوری ملی تاجیکستان رو چرا انتخاب کردید؟ زیرا که در ازبکستان هم هست کنسرواتوری. انتخاب تاجیکستان به خاطر چی بود؟ خیلی خواهشی من بود. خودتان خواستید که در اینجا خواستم که بیام خیلی در اینجا تحصیل کنم. بعدم 6 مقام رو آموزم. انا با نوزیک‌هاش در اینجا راستی من وقتی که اومدم استاد عبدالولی عبدالرشیدوف اکادمیای 6 مقام داشته بودن صنعت شاگرداشون داشته بودن. وقتی که نزد اون کس رفتم اون کس من رو در کنسرواتوری پیشنهاد کردن گفتن که باید شما هم کنسرواتوری خوانید. در همینجا علم آموزشتون در دستی مستان ارگش بردم من رو سپاریدم. 6 مقام رو آموختیم. این یک صنعتی خزینه تاجیکیم صنعتی. بله. چون در اینجا اطراف آفریده های کرامت الله قربان یاد آوردیم و گفتید که خیلی زیاد گوش میکردید. میشود که حالا که به انتهای برنامه نزدیک میشیم یک ترانه از اون ترانه هایی که کرامت الله خوانده است و ترانه هایی که با زبان او معروف شده است بخونید؟ البته من حاضر سرودی میخونم. سرودی زندگی از من را بوده همدلی دیرینه رو. شعری حبیب الله ناظری، آهنگی استاد زندیات استاد طلب خوجه ستار و آن را استاد یکی از استاد زندیات استاد کرامت الله قربانوف با تمام مهارت بلند با تمام یک حسیاتی بلندی حافظانه استاد سرایدگی هستند باید برای شما پیشکش نمایم. باشد مرحمت ما با کمال میل گوش میکنیم. مرحمت. زندگی از مرا بودن هم دل دیرینه رو میخراشد یادهایم درد و داغ سینه رو درد و داغ سینه رو
شوری نرو زندگی از مرا بودن هم دلی دیری نرو میخراشد یادهایم درد و داغ سینه رو درد و داغ سینه رو از منو بگذشتم ای لاله رخسارم مبر بنده حسرت نمودم ریشه های کینه رو زندگی از مرا بودن هم دلی دیری نرو میخراشد یادهایم درد و داغ سینه رو درد و داغ سینه رو وفاداریش میکشد از تار شب آرخوشه پروینه رو زندگی از مرا بودن هم دلی دیرینه رو میخراشد یادهایم درد و داغ سینه رو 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 زندگی تشکر زیاد سلیم شاه. براستی به برنامه ما شما صفا آوردید و خوش آمدید از جمهوری ازبکستان به شهر دوشنبه. ما شما را همیشه اینجا انتظاریم. همیشه به دوشنبه بیاید، به برنامه ما بیاید و همراه ما باشید. تشکر زیاد. من منتداری خود را در تلویزیون سفینه گفتنی هستم که ما را چنین با دوستدارانه مهربانانه ما را قبول کردن. منتداری خود را به تلویزیون سفینه اظهار می‌نمایم. زنده باشیم. تشکر زیاد. خوش آمدید. دوستان عزتمند، این برنامه خاطره ها بود و یادداشت میکنیم که امروز در مهمانی ما یک نفر هنرمند خیلی جوان که قدم های نخستینشان را در جاده موسیقی کسبی میگذارند قرار داشتن، سلیم شاهی رحمت الله، و یادی از هنرمندانی تاجیک کردن و ترانه های تاجیکی را برای ما و شما بازخوانی کردن. در انتهای برنامه برای شما تمنای خوشبختی و خوشحالی را میکنیم و بگذار که همیشه موسیقی های تاجیکی، موسیقی های تنتنوی در خاندانتان صدا بدهد، زیرا موسیقی است نشانه خوشبختی و خوشحالی ما. خیر عزیزان.